ما معمولا وقتی یه موج اجتماعی رو میبینیم فکر میکنیم با یه اتفاق ناگهانی روبرو شدیم. یه خبر منتشر میشه، یه ویدیو وایرال میشه، یه چهره حرفی میزنه و ناگهان همه چیز شروع میشه. اما واقعیت اینه که خیلی از موجها از لحظه‌ای که ما میبینیمشون شروع نشدن. خیلی قبلتر طراحی شدن. قبل از اینکه ما هیجان زده بشیم، قبل از اینکه عصبانی بشیم، قبل از اینکه احساس کنیم همه دارن دربارش حرف میزنن. قبلش یه سازوکار در حال کار بوده. سوال اینه موجها واقعاً چطور ساخته میشن؟ چه کسی اونها رو فعال میکنه؟ و چرا بعضی روایت‌ها ناگهان از یه جرقه کوچیک به یه سرایت جمعی تبدیل میشه؟ موج فقط یه واکنش عمومی نیست. اغلب یه معماری رفتاریه. یعنی چی؟ یعنی برای اینکه یه چیز در مقیاس جمعی و کلی پخش بشه فقط محتوا کافی نیست. باید چند چیز کنار هم قرار بگیرن. اول یه محرک لازمه. مثلا مثل یه تصویر، یه جمله، یه بحران، حتی یه خبر یا یک نماد. بعد یه تقویت کننده لازمه. رسانه، الگوریتم، اینفلوئنسر، سلبریتی یا حتی نهاد رسمی میتونه تقویت کننده باشه. بعد همینو شما تکرار کن. چون چیزی که چند بار از چند جهت به ما برسه کم کم طبیعی تر به نظر میرسه و در نهایت عادی سازی اتفاق میفته. یعنی مخاطب دیگه حس نمیکنه با یه چیز تحمیلی مواجه شده. حس میکنه با یه جریان طبیعی و عمومی روبروست. و دقیقاً از همینجا مهندسی رفتار یا معماری رفتار شروع میشه. چیزی که میبینیم همه ماجرا نیست. بزرگترین خطای ما اینه که فقط به محتوا نگاه میکنیم. مثلا میگیم این ویدیو چرا پخش شد؟ این خبر چرا ترند شد؟ این آدم چرا ناگهان همه جا دیده میشه؟ اما سوال مهمتر اینه چه شبکه‌ای پشت دیده شدنش بود؟ چه کسی اون رو تقویت کرد؟ چه الگوریتمی اون رو هل داد؟ کدوم رسانه اون رو بازنشر کرد؟ کدوم چهره بهش مشروعیت داد؟ و چه زمانی وارد نقطه‌ای شد که دیگه جلوی گسترشش رو نمیشد گرفت؟ در دنیای امروز قدرت فقط در سانسور نیست. خیلی وقتها در تنظیم میدان توجهه. یعنی لازم نیست چیزی رو از تو پنهان کنن. کافیه چیز دیگه ای رو اونقدر بزرگ کنن که بقیه چیزها عملا ناپدید بشن. تقریبا هر موج 4 مرحله اصلی داره. مرحله اول جرقه یا همون محرک. مثلا یک رویداد، یه اتفاق، یا یه تصویر، یه خبر، یا حتی میتونه یه شایعه یا هر چیزی که قابلیت تحریک عاطفی داشته باشه. بعد از اون مرحله دوم تقویت کننده. اینجا شبکه وارد میشه. رسانه ها، حساب های کاربری بزرگ، چهره های مشهور و سلبریتی ها، ربات ها و تبلیغات یا هر چیزی که بتونه سرعت دیده شدن رو بالا ببره. مرحله سوم عبور از آستانه یا خط قرمز. این همون نقطه حساسه. تا قبل از این مرحله موج هنوز شکننده است. اما وقتی افراد کافی از خط قرمز عبور کنن رفتار جمعی میشه و دیگه ایمن و تضمین میشه. اما مرحله چهارم سرایت. از اینجا به بعد دیگه فقط فرستنده های اولیه که جرقه رو زده بودن و تحریک کرده بودن جامعه رو تعیین کننده نیستن. و این همون لحظه ایه که یه روایت از پیام صرف به پیام در محیط تبدیل میشه.
یکی از واضح‌ترین جاهایی که میشه این الگو رو دید رفتار دولت‌ها در زمان بحرانیه. مثلا تو بحران‌های امنیتی، بهداشتی، اقتصادی یا جنگی. دولت‌ها فقط دنبال انتقال اطلاعات به ما نیستن. اونا تلاش میکنن ادراک عمومی رو مدیریت کنن. مثلا چیکار میکنن؟ یک روایت واحد میسازن. اون رو در رسانه‌ها تکرار میکنن. مثلا زبان متخصص، مقام رسمی، رسانه و یک چهره عمومی پیام هماهنگ تولید میکنن و سعی میکنن احساس فوریت، خطر یا اجماع ایجاد کنن. اما این لزوما همیشه به معنای دروغ نیست. نکته اینجاست که حتی وقتی اطلاعات واقعیه، نحوه چیدمان اطلاعات میتونه رفتار جمعی رو شکل بده. در خیلی از نمونه‌های تاریخی دولت‌ها فهمیدن که برای هدایت رفتار عمومی فقط قانون کافی نیست. باید فضا رو طوری ساخت که مردم خودشون به همون نتیجه‌ای برسن که مطلوب قدرته. این همون نقطه‌ای است که روایت از اطلاع رسانی عبور میکنه و به طراحی رفتار نزدیک میشه. شرکت‌ها هم دقیقاً از همین منطق استفاده میکنن. اما این بار نه برای کنترل بحران، بلکه برای ساختن تقاضا و نیاز. در لانچ‌های بزرگ، مخصوصاً در صنعت تکنولوژی، مد، سرگرمی و کالاهای لوکس، خیلی وقتا با یه محصول ساده طرف نیستیم. با یه موج از پیش طراحی شده روبرو هستیم. ابتدا ابهام ساخته میشه. بعد تیزر میاد. بعد چهره‌های پرنفوذ یا سلبریتی‌ها و اینفلوئنسرها وارد میشن. بعد حس کمیابی شکل میگیره. و بعد از اون الگوریتم کمک میکنه و ناگهان بازار حس میکنه با چیزی روبرو شده که همه دربارش حرف میزنن. در ظاهر این بازاریابیه، اما در لایه عمیق‌تر این یک نوع مهندسی رفتار خریده. اما بیایم سراغ نقش سلبریتی ها و اینفلوئنسر ها. اونها فقط بلندگو نیستن. اونها شتاب دهنده های این سیستم هستن. چرا؟ چون یه پیام وقتی از زبان یه منبع رسمی میاد ممکنه با مقاومت مواجه بشه. اما وقتی همون پیام از زبان یه چهره محبوب یا آشنا میاد، دفاع ذهنی مخاطب پایین تر میاد. مخاطب حس میکنه این دیگه تبلیغ نیست، این دیگه سیاست نیست، این یه تجربه شخصی یا یه نظر صمیمیه و همینجا اثرگذاری بیشتر میشه. به همین دلیل دولت‌ها، شرکت‌های بزرگ، پلتفرم‌ها میدونن که چهره‌های پرنفوذ مثل سلبریتی‌ها و اینفلوئنسرها میتونن پیام رو از سطح رسمی به سطح اجتماعی منتقل کنن. بعضی وقتا این کار آگاهانه و هماهنگ. گاهی هم خود سلبریتی بدون اینکه آگاهی نسبت بهش داشته باشه، ناخودآگاه جزوی از اجزای موج میشه، بدون اینکه تمام سازوکار پشت اون رو ببینه. اما نتیجه یکیه. سرعت سرایت رو بالا میبره. نقش الگوریتم رو هم نباید دست کم گرفت. الگوریتم ها لزوما دنبال حقیقت نیستن. اونا معمولا دنبال تعاملن. چه چیزهای تعامل رو بیشتر میکنه؟ چیزهای شوکه کننده، چیزهای خشم برانگیز، چیزهای قطبی کننده، چیزهای تازه و عجیب و یا چیزهایی که مردم رو وادار به واکنش فوری میکنه. به همین دلیلی که هر محتوای مهمی لزوما دیده نمیشه، اما بعضی محتواها ناگهان همه جا ظاهر میشه. اینجا دیگه فقط با انتخاب انسانی روبرو نیستیم، با معماری پلتفرم طرفیم. یعنی حتی اگر پشت یک موج هیچ اتاق فرمان واحد و عملیاتی هم نباشه، باز هم ساختار شبکه میتونه محتواهای خاصی رو تقویت کنه و از اونا موج بسازه. پس در تحلیل سرایت باید همیشه هم بازیگران انسانی رو دید، هم زیر ساخت فنی رو.
شبکه‌ها یه ویژگی مهم دارن. اونا ناگهان میجوشن. یعنی ممکنه یه پیام ساعتها، روزها یا حتی هفته‌ها در حاشیه بمونه. اما وقتی به تعداد کافی از گره‌های مهم شبکه برسه، ناگهان از آستانه عبور میکنه و بعد از اون رشدش دیگه خطی نیست، انفجاریه. تو این لحظه مردم فقط به خاطر محتوای پیام واکنش نشون نمیدن، به خاطر این واکنش نشون میدن که میبینن دیگران هم واکنش نشون میدن. یعنی اثبات اجتماعی وارد عمل میشه و این یکی از مهمترین دلایل موفقیت موج هاست. ما فقط با محتوا آلوده نمیشیم، با دیدن رفتار دیگران هم آلوده میشیم. اگر بخوایم صادق باشیم، مشکل فقط بیرون از ما نیست. سرایت کار میکنه چون روی نیازهای واقعی انسان سوار میشه. ما دنبال امنیتیم، دنبال تعلقیم، دنبال معنا هستیم، دنبال این هستیم که از بقیه جا نمونیم، دنبال این هستیم که بفهمیم الان چه چیزی مهمه. برای همین موجها فقط با اطلاعات پخش نمیشن، با احساسات پخش میشن. وقتی یه روایت به ترس ما وصل میشه، یا به امید ما، یا به خشم ما، دیگه صرفاً یک داده نیست، به بخشی از تجربه زیسته ما تبدیل میشه. و دقیقاً به همین دلیله که مسئولیت شناختی فقط با دانستن خبر به دست نمیاد، با فهمیدن سازوکار خبر به دست میاد. اگه بخوایم همه این بحث رو توی فرمول خلاصه کنیم، میشه این: احساس به علاوه آستانه به علاوه تکرار به علاوه شبکه و محتوا میشه موج. یعنی هیچ موجی فقط با حقیقت یا فقط با دروغ ساخته نمیشه. موجها با ترکیبی از روایت، زیرساخت، تقویت و روان انسان ساخته میشن. برای همین اگر فقط خود پیام رو ببینیم، نیمه پنهان رو از دست میدیم. باید ببینیم چه کسی سود میبره، چه کسی تقویت میکنه، چه کسی به اون رفتار مشروعیت میده، چه پلتفرمی اون رو بالا میبره و در چه لحظه‌ای از آستانه عبور میکنه. وقتی اینها رو ببینی، دیگه موج برات فقط یه هیجان لحظه‌ای نیست، به یه سیستم قابل خوندن تبدیل میشه. سرایت خاموش همیشه با فریاد شروع نمیشه. گاهی با یک تصویر شروع میشه، گاهی با یک چهره شروع میشه، گاهی با یک خبر و گاهی فقط با این حس که همه دارن همین رو میبینن. اما پشت این ظاهر ساده اغلب یه معماری وجود داره. معماری توجه، معماری تکرار، معماری نفوذ و شاید مهمترین مهارت امروز این باشه که فقط خود موج رو نبینیم، بلکه نقشه ساختن موج رو ببینیم. چون کسی که نقشه رو میبینه کمتر به سادگی وارد بازی میشه.